سلام دوستا، ما ایتم د کاشان موجود هستم د زیارت مشهد اردحال د آستان مقدس حضرت سلطان محمود ابن امام محمد باقر. دیگه از آغاز پرسانم که درباره از ایگنا امام قصه که ایگنا چی هستری داره که ما در شما قصه معلومات بدم. آقا صاحب درباره از ایگنا کم بگین دوستا از مورد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. این آستان مقدس حضرت سلطان محمود ابن امام محمد باقر علیه السلام، اینا از بچه اولیش نیه، مقصد 2-3 پشت فاصله از نواسه های امام محمد باقر علیه السلام. همونطور که تمام دوستا خبره، تاریخ هم نشان میده سادات ها در مدینه تیتپرک شدن. اینا بعضیش مثلا موسی بن جعفر را اور هارون رشید بغداد زندانی کرد، اولادایش از اون جماعت در اونجا زندگانی رو شروع کردن. مثلا امام رضا را که هارون رشید به عنوان ولیعهد خود دعوت داد چی مشهد مقدس که باز اونجا زهر داد و شهید کرد. بیبی معصومه خوار شد، در ملاقات چم داد اونجا مریض شد، هم چی شد. اینا هم که اولاده امام محمد باقر همینجوری تیتپرک شده، هم اینجا رهایش پذیر بوده. بعد اینجا از دنیا رفته و مرقدش همینجا. نه تنهایی بلکه یک تعداد امامزاده دیگه از اولاده امام جعفر صادق، از اولاده امام موسی کاظم علیه السلام، از اولاده امام نوح، امام علی نقی، از امام داوود، مختلف امام ها اولادایشی مثلا نوسهشی یا کوسهشی اینجا کمده اقامت داشته، باز همینجا از دنیا رفته، همینجا دفن شده. از جمله سلطان محمود نوسه امام محمد باقر علیه السلام که این بارگاهش بود که ما رفت زیارت کردی، اعمال داره، اعمالش را انجام داده. انشالله خدا از همه زائرین قبول کنه و خداوند انشالله همه مؤمنین آرزومندا را در آرزویش برسونه، انشالله که حاجت‌هایش را خدا روا کنه. با امید بسیار تشکر، بسیار مهربانی دوستا. این معلومات اهم معلومات که از پیش آقا ملاو شد موره، تاکہ مو فالوورا از مو کی چینل از مو وابسته اونا خبر باشه که چیزای حضرت سلطان محمود کی بود. صحیح ماینال شمور کسه درون چیزای زیاده شده نشون میدم که از مو باشین دوستا. ای در اینجا ای قبرام است دبن زی سهن اور ما شمور این علی نشون میدم که زیارت هم اینجا است از حضرت سلطان محمود. یعنی زیارت ای خدا کاروان بیاد حسینی سالار کاروان مکسه آقا مهدی که دفتر شده پیش من بارگاه ولی عصر ما فعلا نفرای کمدن برای زیارت کربلا رایی اینجا یک نفری باز ملایش که سماییم برای اعمال زیارت و دیگه به نام آقای موسوی. انشالله خداوند اعمالای همه از ما قبول کنه. آمین آمین انشالله ما در خدمت چسته و بسیار متر با دل باز و برادر همینطور محبت آمیز همراهش انشالله هلپ کنی و انشالله زیارتایش تکمیل کنی به خواست خدای متعال. انشالله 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 انشالله. دوستا اینی کوچ است، من امزی که است موز کویتم ده برای کربلا رفتو. دوستا ای بود ویدیوی حضرت سلطان محمود از چیزای اولادای محمد باقر بود. دیگه کوشش نم که انشالله
در جایی که من رسیدم در زیارت ما برای شما ویدیو تیار کنم، معلومات بدم شما را. دیگه امیده که ویدیو از ما خوش شما مایا. دیگه سابسکرایب کن چینل از ما کاظم ولاگز را اور لایک کن، خوب کامنتس کن. بسیار مهربانی، تشکر.